سلام، من رضا هستم و توی این آموزش میخوام مراحل ایجاد یک سایت پلان شهری توی ایلاستریتور رو انجام بدم. ایلاستریتور تقریباً بهترین نرم افزار واسه ایجاد سایت پلان شهریه. در واقع سایت پلان چیزی نیستش که از طریق مدل سازی سه‌بعدی بشه بهش رسید. توی این آموزش میتونیم یاد بگیریم که توی ترسیمات خلاقیت زیادی رو داشته باشیم و من توی این ویدیو همونطور که میبینین میخوام این سایت پلان شهری رو ایجاد کنم. توی این سری ویدیو مرحله انجام این سایت پلان رو انجام میدم که به صورت هفتگی آپلود میشن. تعداد زیادی تیپ و نکات ریز و درشت نرم افزار ایلاستریتور توی این آموزش ها وجود دارن. در واقع من توی این کانال تلاشم بر اینه که تمام این تکنیک ها و تیپ های نرم افزارها رو به صورت کاملا پروژه محور بهتون یاد بدم. پس توی این سری از ویدیوها من آموزش کامل نرم افزار ایلاستریتور رو بهتون نمیگم، ولی یه سری دستورها و ابزارهای کاربردی این نرم افزار رو ازشون استفاده میکنم که مطمئن باشین با استفاده از اونا میتونین انواع و اقسام سایت پلان ها رو ایجاد کنید. خب میتونیم با هم بریم سراغ انجام این سایت پلان. با من همراه باشین. خب باید یه فایل جدید ایجاد کنیم. ابعاد همین شیتی که اینجا هست اوکی و کرییت رو میزنیم. اولین چیزی که باید انجام بدیم اینه که یه نیو لایر ایجاد کنیم به اسم کد. این لایه‌ای میشه که فایل PDF پلان توش قرار میگیره. پس از قسمت ادیت اوپن فایل کدمون رو انتخاب میکنیم و باز میکنیم. سایت پلان توی یک شیت جدید باز میشه. حالا باید ازش یه کپی بگیریم، همه رو انتخاب میکنیم، کپی، و توی شیت اول پیستش میکنیم. خب سایت پلان به صورت افقی است ولی من ترجیح میدم عمودی باشه، پس یکم میچرخونمش تا اونجوری که میخوام روش کار کنم قرار بگیره. حالا این لایه رو قفل میکنم که توی ترسیمات بعدی و لایه های دیگه اشتباهی نداشته باشیم. لایه جدیدی رو ایجاد میکنم ولی زیر لایه کد، چون میخوام تصویر ماهواره‌ای رو زیر همه طرحم قرار بدم. پس اسمش رو میذارم ساتلایت ایمیج و تصویر ماهواره‌ای رو که از گوگل یا هر سایتی که داریم باز میکنیم اینجا. خب میبینیم که تصویر مقیاس درستی نداره و باید توی ایلاستریتور اسکیلش کنیم. پس موقتاً وضوح تصویر رو کم میکنیم از این قسمت و حالا با دقت جاهایی از سایت رو که میشناسین با نقشه کد تنظیم کنین تا مقیاس اوکی شه. خب این باید الان اوکی باشه. این لایه رو قفل میکنیم. حالا میخوام شروع کنم به ایجاد قسمت‌های اصلی زمین سایت پلان مثل خیابون‌ها، پیاده‌روها و غیره. پس یه لایه جدید به اسم خیابون ایجاد میکنیم. آپشن استروک رو خاموش میکنیم و رنگ خاکستری رو واسه خیابون‌ها انتخاب میکنم و شروع میکنیم به رسم خیابون‌های داخل سایت پلانمون. از ابزار پن استفاده کنین و از یک گوشه یا هر جایی که میخواین شروع به رسم کنین. حالا کل خیابونا ایجاد شدن. در واقع کل سایت پلان رو کشیدیم که وقتی رسمای بعدی رو میکشیم حتی خیابونای کوچیک هم توی لایه خیابونها بمونن و رنگشون درست باشه. حالا این لایه رو قفل میکنیم و یه لایه جدید به اسم سایدواک یا پیاده روها ایجاد میکنیم و جاهایی توی سایت پلان که پیاده رو وجود داره رو میکشیم. اوکی، پیاده روها هم کشیده شدن. این لایه رو قفل میکنیم و یه لایه جدید واسه فضاهای سبز ایجاد میکنیم و شروع میکنیم به کشیدن فضاهای سبز با رنگ سبز.
خب همه فضاهای سبز مشخص شدن. قدم بعدی میتونه ساختمونا باشن. حالا لایه فضای سبز رو قفل میکنیم و لایه جدید به اسم ساختمونا رو ایجاد میکنیم و شروع میکنیم به رسمشون با رنگ خاکستری تیره. حالا فکر میکنم میتونیم فضاهای آبی مثل دریاچه یا استخری که توی سایت پلان وجود داره رو مشخص کنیم. این لایه رو قفل میکنم و لایه جدیدی به اسم دریاچه و استخر ایجاد میکنیم. خب ما یه استخر رو چند تا فضای آبی به عنوان دریاچه توی سایت پلان داریم که با رنگ آبی روشن مشخص شدن. این لایه رو قفل میکنم. یه سری فضاهایی مخصوصا بین ساختمونا وجود داره که معمولا رفت و آمد ماشین توش صورت نمیگیره و خیابون به حساب نمیان. میتونیم این فضاها رو به عنوان پیاده راه در نظر بگیریم. پس یه لایه جدید به اسم پیاده راه ایجاد میکنیم با یه رنگ مثلا نارنجی. لایه پیاده راه رو قفل میکنیم. چیزی که باقی مونده فکر کنم زمین فوتبال و زمین بسکتبال باشه. میتونیم این دوتا رو هم توی لایه ها و رنگ های جداگانه مشخص کنیم هم توی یک لایه. پس یه لایه رو به اسم زمین فوتبال من مشخص میکنم به صورت جداگانه با رنگ سبز. زمین فوتبال رو رسم میکنم اینجا و بعدی هم زمین بسکتبال هست که با رنگ قهوه‌ای میتونه مشخص بشه. خب ما فایل PDF سایت پلان رو از اتوکد وارد ایلاستریتور کردیم، مقیاس نقشه رو درست کردیم و تمام فضاهای اصلی این سایت پلان رو مشخص کردیم. حالا همه چی آماده است تا بریم سراغ جزئیات کار. با من همراه باشین که توی ویدیوهای بعدی این سایت پلان رو تکمیل‌تر از قبل کنیم.